ژنرال آمریکایی: سفارت آمریکا در کابل بسته خواهد شد. یک مقام ارشد نظامی آمریکا اعلام کرده است که در صورت شکل‌گیری حکومت جدید مشمول گروه طالبان در افغانستان ممکن است آمریکا سفارتش را بسته کند. فرماندهی ستاد مرکزی آمریکا گفته است که آمریکا هرچند تصمیم بر دوام حضورش در افغانستان دارد، مگر اینکه حکومت جدید در افغانستان از آنان بخواهد که هیچ گونه حضور دیپلماتیک در افغانستان نداشته باشند. در حال حاضر تمامی نمایندگی‌های سیاسی مشمول سفارت آمریکا و کشورهای عضو ناتو در افغانستان حضور دارند و آنان به فراخوان حکومت آقای غنی حضور دیپلماتیکشان را تمدید کردند. اما باورها بر این است که در صورت شکل‌گیری ساختار سیاسی جدید در افغانستان این کشورها نتوانند به حضور سیاسیشان ادامه دهند. کنت مکنزی، ژنرال نیروهای دریایی، در گفتگوی تلفنی با یکی از رسانه‌های دبی که روز دوشنبه منتشر شد میگوید: ما در آنجا نخواهیم بود تا زمانی که از ما دعوت به عمل نیاید. پیش از این سفارت استرالیا در کابل به دلیل مسئول نبودن دیپلمات‌هایشان پس از خروج نیروهای آمریکایی بسته شده بود. در ماه اپریل سفارت آمریکا در کابل از تمامی کارمندانی که نیاز به حضور فیزیکی در سفارت را نداشتند درخواست کرد که افغانستان را ترک کنند. ژنرال مکنزی همچنان گفته است: مسئولیت کارمندان ما که در افغانستان میمانند یقین که به گونه کامل و جانب حکومت افغانستان سپرده می شود. او افزوده است: ما تصمیم داریم که سفارتی در افغانستان داشته باشیم، اما این سفارت به دعوت حکومت افغانستان بستگی دارد. مکنزی تاکید می کند این مسئولیت نخستین و بنیاد آن خواهد بود که سفارتمان را مسئول داشته باشند، هرچند که ما تمامی اقدامات لازم برای مسئولیت دیپلمات‌های خود را خواهیم گرفت، همان گونه که در هر نقطه از جهان چنین کار را انجام داده ایم. کارکنان بخش کنسولگری آمریکا که در افغانستان باقی ماندند در حال حاضر بیشترین مصروفیت را دارند، زیرا آنان با ارائه خدمات ویزای ویژه پناهجویی برای شهروندان افغان که در طول سالهای پسین به نیروهای آمریکایی و ائتلاف کار کردند گواهی از موجی از درخواستی ها هستند. اما روز دوشنبه گروه طالبان با نشر خبرنامه تاکید کردند که ترجمان های افغان می توانند در کشورشان باقی بمانند. بر بنیاد خبرنامه گروه طالبان، امارت اسلامی دوست دارد تا به تمامی مردمانی که با امریکا در سالهای اخیر کمک کردند بفهماند که از عمل گذشتهشان توبه کنند و هرگز در آینده به عملی که سبب خدشه‌دار شدن اسلام شود ادامه دهند، بخشیده خواهند شد. در این خبرنامه همچنان افزود شده: ما هیچ یکی از آنان برای فعلا کشور را ترک نکنند. امارت اسلامی به آنان هیچ آسیبی نمی‌رساند و از آنان می‌خواهد که به زندگی عادیشان برگردند و از تخصصشان در هر بخشی که دارند برای خدمت به کشورشان استفاده کنند. از آدرس ما هیچ گونه خطر متوجه آنها نیست. بر بنیاد گزارش‌ها تا اکنون وزارت خارجه آمریکا توانسته است دست کم 20% از 18,000 درخواستی ویزا را پروسس کند. این درخواستی ها بیشتر از سوی کسانی داده می شود که در 2 دهه پسین با نیروهای آمریکایی کار کردند. گفته می شود که بیشتر این درخواستی ها همکنون در مرحله اولیه پروسس شدن هستند، اما زمان نیز هدر می رود. اما ژنرال مکنزی به روز دوشنبه اعلام کرد که هرچند روند خروج کامل نیروهای آمریکایی از افغانستان تکمیل شود، نظامیان آمریکایی می توانند همکارانی را که با آنان کار کردند از افغانستان بیرون کنند و به آمریکا فراخوانند. ژنرال مکنزی گفته است: هر دستوری که برای ما داده شود ما به گونه کامل توانایی اجرای آن را خواهیم داشت. بعضی وقتها این گونه تصمیم نسبت به تصمیم های دیگر ساده تر است. ارتش آمریکا ظرفیت قابل ملاحظه را برای انجام این گونه کارها دارد. ما در صورت نیاز هر چه ضرورت باشد انجام می دهیم تا خود را از امنیت جانی همکاران خویش مطمئن سازیم. این ژنرال ارتش آمریکا در حالی از تلاش‌ها برای خروج ترجمان‌های ارتش آمریکا در 2 دهه پسین با آنان همکاری داشتند سخن می‌زند که در حال حاضر دست کم 50% نیروهای آمریکایی و ناتو از افغانستان بیرون شدند و انتظار می‌رود این روند تا 11 سپتامبر 2021 میلادی تکمیل شود. اما باورها بر این است که امریکا با خروج کامل از افغانستان بار دیگر این کشور را همانند دهه 80 و 90 تنها می‌گذارد و همزمان با خروج کامل نظامیان آمریکایی از افغانستان نگرانی ها از شدت گرفتن جنگ داخلی بیشتر خواهد شد.
با این همه گروه طالبان گفتند که پس از تکمیل روند خروج امریکایی ها از افغانستان آنان آماده هستند تا با تمامی طرفهای درگیر در افغانستان به تفاهم برسند.